در حال دیدن قسمت 6 سری 30 قسمتی دیتای کوتاه هستیم. دوستان توی این قسمت قراره که رنگ چشم‌ها رو عوض کنیم، اما اینو در نظر داشته باشید برای هر کاری که شما توی فتوشاپ انجام میدید حتما راههای مختلف زیادی وجود داره، ولی ما قراره که این بار کوتاه‌ترین راه رو بررسی کنیم. خب بعد از اینکه عکسام رو وارد محیط فتوشاپ کردم، از قسمت ادجاستمنت لیرها گزینه هیو اند سچوریشن رو میزنم، یه مقدار روی چشم‌ها زوم میکنم، از بخش مستر اون رو روی قرمز قرار میدم و نمونه گیری میکنم از چشم‌ها. فرض کنید که میخوایم رنگ چشم رو به سمت سبز تغییر بدیم. خب حالا ما به رنگ لایه‌های چشممون رسیدیم، اما همونطور که می‌بینید روی کل تصویر ما اثر گذاشته. بنابراین باید کلید کنترل و آی رو بگیریم برای اینکه این ماسک رو برعکس بکنیم. حالا با استفاده از ابزار پاک‌کن و براش میتونیم روی چشم بکشیم و تاثیر این ماسک رو روی این قسمت از بین ببریم. خب بعد از اینکه رنگ ماسک رو از بین بردیم، کلید کنترل و 0 رو میذارم تا عکسم بالاتر اول برگرده. حالا میتونیم قبل و بعد از تغییر دادن رنگ چشم رو ببینیم. با این روش میتونید رنگ ابروها، لب‌ها و یه بخشی از لباس رو هم تغییر بدید. مرسی که تا انتهای این آموزش با من همراه بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اسم عکاس هم تو سایت این عکس رو ازش دانلود کردم، توی دیسکریپشن براتون میذارم. تا قسمت هفتم و یه ادیت کوتاه دیگه. فعلا